قاتل امروز توی سالهای زندگیش جنجالهای زیادی رو به وجود آورد. برخی معتقد بودن که اون یک انسان بیرحم بود، بقیه رو به خاطر منافع شخصی خودش به قتل رسوند و در انتها هم گوشتشون رو خورد. برخی هم اصرار داشتن اون خیلی انسان شریفی بوده. نسبت به شرایطی که داخلش قرار گرفته مجبور شده گوشت انسان بخوره. حتی برای بعضی‌ها تبدیل شده بود به یک قهرمان محلی. بریم تا با هم داستان رو بررسی کنیم و ببینم نظر شما جزو کدوم دسته قرار میگیره. برای اینکه داستان رو بهتر درک کنیم باید بریم و از ابتدای زندگی آلفرد پکر همه چی رو با هم مرور کنیم. اما قبل از اینکه داستان رو ادامه بدیم یادتون باشه که ویدیو رو لایک کنید و اگر هنوز سابسکرایب نکردید دکمه سابسکرایب رو هم بزنید. زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آپلود شدن ویدیوهای خفن جنایی داغ مطلع شید. آلفرد یا توی بعضی از منابع آلفرد هم بهش گفتن. دلیل این دو اسم بودنش به خاطر اینه که پرونده یک مقدار قدیمیه و خب بعضی از منابع از بین رفته، قابل دسترسی نیست، ولی ما از اینجا به بعد همون آلفرد صداش میکنیم. در 21 نوامبر سال 1842 به دنیا اومد توی پنسیلوانیا. برای افرادی که شاید ندونن پنسیلوانیا کجاست، واقع در آمریکاست. اطلاعات خیلی زیادی از دوران کودکیش موجود نبود، اینکه پدر و مادرش چه کسانی بودن، اینکه دوران کودکیش چجوری گذشت. برای همین ما برسیم مستقیم به زمانی که دیگه ادالت بزرگ شده و میره وارد حرفه پینه دوزی میشه و همون موقع ها جنگ داخلی هم به وجود میاد. کارش رو ترک میکنه و تصمیم میگیره که به آرمی ملحق شه. سنش هم مناسب بود، 19 سالش بود و میتونست اسم نویسی کنه. جوین میشه به آرمی، اما کمتر از 1 سال از خدمتش گذشته بود که به خاطر اتفاق افتادن سر مجبور میشه که خدمتش رو ترک کنه. حالا الان برگشته، در حالی که دوست داشته توی ارتش باشه نمیتونسته و خب هیچ شغلی هم نداره. با خودش میگه باید چی کار کنم؟ قطعاً باید برم دنبال یک شغلی. اما یک مشکلی وجود داشت. هر شغلی که پیدا میکرد، وارد هر حرفه‌ای که میشد، به خاطر همون موضوع سر که داشت خیلی همه‌گیر میشد، شغلش رو از دست میداد. یعنی این فقط مشکل آلفرد نبود، تمام شغل‌ها به مشکل خورده بودن. این به این معناست که آلفرد از نظر مالی هی داره ضعیف و ضعیفتر میشه و خیلی داره فاصله میگیره از اون زندگی رویایی و پولداری که همیشه توی ذهنش برای خودش تصور و برنامه ریزی کرده بود. ما یه 10 سال میخوایم بزنیم جلو. توی این 10 سال اتفاق خیلی خاصی توی زندگی آلفرد نمیفته. توی این 10 سال همه درگیر سرن، بیزینس ها خیلی به مشکل میخوره، شغل ها خیلی به مشکل میخوره و آلفرد هم مثل هزاران نفر دیگه با مشکلات شدید مالی روبرو شده. در نهایت آلفرد میگه اینجوری که نمیشه. من که نمیتونم تا آخر عمرم همینطوری بگذرونم. شاید تا 10 سال آینده هم سر همینجوری ادامه پیدا کنه. شاید مریضی های دیگه بیاد. من نمیتونم زندگیم رو ول کنم به خاطر یک بیماری و مشکلات مالی که داره برای بقیه به وجود میاره. تصمیم میگیره که از راه دیگه‌ای به یک ثروت خیلی کلون دست پیدا کنه. یه شایعه هایی شنیده بود راجع به گنج های مدفون شده توی یه سری از کوهستان های اون اطراف. پس میزنه به سرش که بره به دل این کوه ها این گنج ها رو پیدا کنه و یهو یه شبه بشه یک مرد بسیار پولدار.
اما خوب میدونه سفر به اون کوهستانا کار یه نفر نیست و طبیعتاً به تعداد و نفرات بیشتری نیاز داره. پس شروع میکنه تبلیغ کردن و نیرو جمع کردن. توی هر باری که میرفت بشینه یه مشروبی بخوره و با بقیه هم کلام میشد، شروع میکرد راجع به این گنج‌های دفن شده توی کوهستان صحبت میکرد. با هر آدمی در طول روز هم کلام میشد، این تاپیک رو مینداخت وسط و حرف میزد. تمام مدت این آدم مثل یک بازاریاب حرفه‌ای در حال تبلیغات راجع به این گنج‌هایی بود که خب حالا باید ما بررسی کنیم ببینیم مثلا این گنج‌ها واقعیه یا نه، چون تا اینجا فقط شایعه راجبش پخش شده. هیچ کس واقعا به اون کوهستان ها نرفته. هر کس هم رفته با گنجی نتونسته برگرده. حتی برای اینکه مردم و اطرافیان رو بیشتر متقاعد کنه که باهاش همسفرشن برای کشف این گنج ها، بهشون گفتش که من توی کمپ های معدن با واگن های معدنی کار کردم و تخصص لازم رو برای راهنمایی توی این مسیر دارم. نگران راهنما نباشید، من مسیر رو خیلی خوب بلدم، من جای دقیق دفن شدن این گنج ها رو هم میدونم، اما خب چیزی نیستش که یه نفره بتونم انجام بدم. اما واقعیت اینه که اون اطلاعات بسیار کمی در رابطه با اون منطقه داشت. خیلی پاشو توی اون منطقه نذاشته بود و هرگز هم به عنوان یک معدنچی توی اون مناطق کار نکرده بود. بالاخره این دروغاش جواب میده و آدمهای بیشتری حیرو میارن و داوطلب میشن که با هم بریم این گنج ها رو پیدا کنیم. الان ما توی سال 1873 هستیم. آلفرد 31 سالشه و تونسته 20 خورده نفر رو جمع کنه که همه با هم حاضرشن یک روز خاصی رو مشخص کنن و بزنن به دل کوه. اکثر این آدم‌ها معدنچی بودن یا افرادی بودن که حالا از محلی‌های اونجا بودن، یک مقدار با راه آشنا بودن، و یا مردهایی بودن که معدنچی هم نبودن، خیلی هم مهارت خاصی توی اینجور مسائل نداشتن، اما به کاوشگری علاقه داشتن. بیکار بودن، کی بدش میاد یه چند روز بره سفر، بعد از چند هفته یا حتی چند ماه یه پول خیلی عظیمی به دست بیاره. خب به ریسکش میارزه، پس بزن بریم. اول از همه به چی نیاز داشتن؟ به ذخایر غذا، و میرن یک مقدار هم غذا تهیه میکنن. اما همه روی آلفرد حساب باز کرده بودن دیگه. آلفرد به همه گفته بود من خیلی این کارم، من خیلی حرفه‌ایم، و رو حساب اون تعداد غذایی که آلفرد تعیین کرده بود غذا میگیرن. این مقدار غذایی که آلفرد گفته بود آذوقه بسیار کمی بود برای اون راه طولانی که میخواستن برن. راه میافتن و حالا شما این ذخیره غذایی کم رو در نظر بگیرید. اواسط راه چند روز که میگذره مقداری از منابع غذاییشون رو هم از دست میدن. از یه راه خیلی سختی داشتن عبور میکردن، بعضی از باراشون پرت میشه پایین توی دره و این میشه که تا چند روز آینده اعضای گروه غذاشون تموم میشه و به معنای واقعی گرسنه مونده بودن. درست زمانی که تو اوج ناامیدی بودن و پیش خودشون تصور میکردن که خب ما 100% از گرسنگی میمیریم، بعد از چند روز راه رفتن به یک اردوگاه رسیدن، جایی که حالا دیگه میتونستن راحت استراحت کنن، جای گرم داشته باشن و از همه مهمتر غذا گیرشون میومد. افرادی که توی اون اردوگاه بودن خب محلی بودن، تمام اون منطقه رو به خوبی میشناختن و با فصلها هم آشنا بودن. به اینا میگن شماها نباید بعد از چند روز راه بیفتید و به مسیرتون ادامه بدید، به خاطر اینکه خیلی فصل اشتباهی رو انتخاب کردید. این فصل پر از سرماه. اگر که برید توی اون مسیری که مد نظرتون هست قطعاً زیر بارش زیاد برف دفن میشید. ادامه دادن این مسیر توی این آب و هوا اصلاً کار عاقلانه‌ای نیست. اینجا آلفرد و بقیه افرادی که باهاش راه افتاده بودن به دو دسته تقسیم میشن. یک سری از اعضای گروهش که بیشترین تعداد هم شامل میشدن
میگن که آره درسته، ما وای میستیم و هر موقع آب و هوا مساعدتر شد اون موقع راه میافتیم و وقتی ما راجع به آب و هوای مساعد داریم صحبت میکنیم منظورمون 1-2 هفته آینده نیست، یعنی اینا چند ماه بعد باید به سفرشون ادامه میدادن. اینا میگن ما وای میستیم صبر میکنیم، اشکال نداره، به ریسکش نمیارزه، این میزان یهو ممکنه ما زیر برف بمونیم. گروه دوم که تعدادشون هم کم بود و آلفرد هم جزو همون گروه دوم بود، میگن که نه، ما به مسیرمون ادامه میدیم، هر چقدر هم پر ریسک. البته من این رو هم بگم دلیل اصلی که نظر چند نفر تغییر کرد صحبت‌های آلفرد بود. آلفرد از این سخنرانی‌های جنجالی میکنه، خیلی جو میده که ما نباید از هدفمون دور شیم، اتفاقا همین موقع از ساله که هیچکی سراغ این گنج ها نمیره، پس ما میتونیم اولین نفر به این گنج ها برسیم اگر هوا مساعد شه که خب همه میان. حالا اینو به خودشون فکر نمی‌کردن که خب اگه همه میخواستن بیان که تا الان این گنج ها پیدا شده بود دیگه، خب پس چرا پیدا نشده؟ پس یا راه واقعا خیلی سختیه یا اصلا گنجی وجود نداره. این همه سال این گنجا تو کوهستان مونده، خب حالا یه چند ماه دیگه هم روش. به هر حال این صحبت‌های آلفرد خیلی تاثیرگذار بود و 5 نفر تصمیم میگیرن که همراه با آلفرد، یعنی 6 نفری، ادامه مسیر رو برن. یه مقدار غذا جمع میکنن برای ذخیره آیندهشون و توی 9 فوریه راه میافتن. میزان غذایی که جمع کرده بودن تقریباً اندازه 10 روز آذوقه حساب میشد. قرار بود یک سفر 75 مایلی رو طی کنن توی یک عالمه برف، در حالی که فکر میکردن فقط 40 مایل مسیر دارن. حالا من اسم اعضایی که از اینجا به بعد با آلفرد همراه شدن رو بهتون میگم، اسمهای کوچیکشون رو میگم که شما هم راحت تر بتونید تو ذهنتون بسپارید. شانون، ایزریل، جیمز، فرانک و جورج. ما به این اسمها برمیگردیم. این رو هم در نظر داشته باشید جورج بین این 6 نفر از همه سنش کمتر بود، تازه 18 سالش شده بود. این مردها خبر نداشتن که دارن آخرین روزهای زندگیشون رو سپری میکنن. دو ماه میگذره. هیچ خبری از آلفرد و بقیه اعضا نبود. اون چندین نفری هم که بیشترین تعدادی که وایساده بودن تا هوا مساعد شه و بعد برن به ادامه گشتن راجع به اون گنج منصرف میشن. پیش خودشون میبینن خب هیچ خبری از این گروه 6 نفره نشده، احتمالاً مردن، ولش کن، به ریسکش نمیارزه، جونمون برامون عزیزتر از حالا یک گنجیه که اصلا نمیدونیم آیا واقعا هست یا نه. این آدم ها هم برمیگردن. 2 ماه گذشته، الان خانواده این 5 نفر نگران شدن و این میشه که یک گروه جستجوگری میفرستن تا اون مناطق رو یکم بگردن، سرچ کنن. گروه هم میره اوایل راهی که اینا راه افتاده بودن و میگرده، هیچ نشونی از آدم زنده یا لوازمی که افتاده باشه و اینا پیدا نمیکنه و دست از پا کوتاه‌تر برمیگردن. حالا الان در حالی که همه با خودشون فکر میکنن که خب قطعاً این 6 نفر یا از دره افتادن پایین یا اینکه توی سرما و برف و کولاک شدید گیر کردن و جونشون رو از دست دادن و یا اینکه توسط حیوانات وحشی و درنده تیکه تیکه شدن. یه روز یه بار محلی اونجا بوده که در اون بار باز میشه، از این میخونه های لوکالی که قطعا توی فیلم های قدیمی دیدید، و آلفرد وارد میخونه میشه، خیلی ریلکس، خیلی شیک. این میخونه حالت از این میخونه های بین راهی بود، حالت مسافرخونه هم بود و آلفرد میاد و بقیه وقتی میبیننش یه حالت شاکی بودن که انگار روح دیدن. ولی بعد از چند دقیقه حضور خود آلفرد دیگه تنها چیزی نبود که براشون عجیب بود، یه سری مسائل دیگه باعث تعجبشون میشه. چه چیزایی؟ آلفرد وقتی وارد شد به جز کیف خودش چند تا کیف دیگه هم دستش بود
میره میشینه یه جا، شروع میکنه یه سری پول از این کیفا، پول و سکه و اینا بیرون کشیدن، لوازم این کیفا رو مرتب کردن. خب مشخص بود این همه کیف مال فقط آلفرد نیست دیگه. مردم دورش جمع میشن، بهش میگن که کجا بودی تا الان؟ میگه آره من توی راه گیر کرده بودم، خیلی سخت بود و چندین روزه که غذا نخوردم. با اینکه ادعا میکنه من چند روز غذا نخوردم، ولی اولین چیزی که سفارش میده ویسکیه و اصلا غذا سفارش نمیده. چجوری تو چند روز غذا نخوردی توی اون سرما همینطوری انرژی بدن رو خیلی بیشتر میگیره و اومدی وارد این میخونه شدی داری ویسکی سفارش میدی؟ بهش میگم پس 5 نفر دیگه کجان؟ ما فکر کردیم همتون مردین. میگه که من وسطای مسیر پام به شدت آسیب دید و از اون 5 نفر عقب موندم، نمیدونم اونا کجان و خب آذوقه‌م هم تموم شده بود. برگشتم که بتونم بیام حالا توی این میخونه یه ذره استراحت کنم، یه چند روز غذا بخورم و بعد به ادامه مسیر برسم. چیز عجیب دیگه ای که به نظر مردم اومد این بود که این آدم اصلا لنگ نمیزد، پاش از همه سالمتر بود. در ادامه میگه من خیلی ترسیده بودم، با ترس و لرز کل این مسیر رو اومدم، به خاطر اینکه تمام مدت استرس این رو داشتم نکنه راهزنها بهم حمله کنن. اما باز مورد بعدی که خیلی برای همه عجیب بود این بودش که هیچکس تو چهره این آدم ترس و لرزی نمیدید. مردم توی اون سالن نشسته بودن، حرفاشو گوش میدادن، اما هیچ کدوم نمیتونستن داستانهاشو باور کنن. پیش خودشون میگن احتمالاً توی مسیری که داشته میرفته یه اتفاقی افتاده، 5 نفر دیگه مردن، این تنها بازمانده است و لوازمشون رو برداشته و برگشته. چون میگم خیلی هم لوازم همراهش بود، اون همه کیف متعلق به یک نفر نیست طبیعتاً. از اونجایی که خیلی رفتار آلفرد مشکوک بود و تنها بازمانده از اون گروه 6 نفره هم بود، یه نفر راهنما مانند میفرستن تا مسیر رو چک کنه، به امید اینکه حالا شاید بتونه بقیه اعضا رو پیدا کنه، چون خانواده اون 5 نفر بارها و بارها تلاش کرده بودن یه خبری از این 5 نفر آدم بگیرن اما موفق نشده بودن. این شخص راهنما میره تا مسیر رو چک کنه به امید اینکه حالا حتی اگر این 5 نفر مردن جسدشون رو به خانواده‌شون تحویل بده. این شخص راهنما هم یه آقای سرخپوستی بود و اون مسیر رو خیلی خوب بلد بود. توی اون راه کشف عجیبی میکنه، تیکه های کوچیکی از گوشت پیدا میکنه که مشخص بود انگار گوشت آدمه. خب الان دیگه داستانهای آلفرد برای همه تبدیل شده بود به دروغ‌های بسیار بزرگ. از هر زاویه‌ای به موضوع نگاه می‌کردن می‌دیدن که آلفرد بقیه رو کشته و گوشت اونا رو توی این مدت خورده و اینجوریه که تونسته جون سالم از تمام اون سرما و مسیر سخت به در ببره و الان هم خیلی راحت با لوازم و دارایی‌های اونا برگشته. آلفرد رو دستگیر میکنن، برخلاف اینکه تمام مدت میگفت نه این شایعات دروغه، به این حرفها باور نکنید، اما به هر حال دستگیر میشه، میره توی زندان به امید اینکه در آینده بتونن شواهد دقیق‌تر و محکمتری پیدا کنن یا شاید خود آلفرد حالا به چیزهایی اعتراف کنه. یه چند ماه ما بیایم جلو، یک آقای هنرمندی به نام جان که برای یک مجله هفتگی کار میکرد یه مأموریتی از سمت اون مجله میگیره، باید میومد به این شهرستان کوچیک، همین شهرستانی که نزدیک این کوه ها بود و میرفت حالا اون مأموریتش رو انجام بده. برای رسیدن به این شهرستان از چه مسیری باید عبور میکرد؟ از همین مسیری که آلفرد و 5 نفر دیگه برای پیدا کردن گنج قرار بوده که راهیشن و برن. خب این رو هم الان در نظر بگیرید، چند ماه گذشته، الان فصل تابستون شده، همون فصلی شده که بقیه هم گفته بودن اگر چند ماه وایسید آب و هوا بهتر میشه، برف از بین میره، هوا مساعده و این به این معناست که خب برف از تو جاده آب شده، همه چیز خیلی بهتره، شما ویوی بهتری هم دارید و از اون مسیر راحت میتونید عبور کنید. این آقای جان در حال رفتن بود که یک چیز خیلی عجیبی توی مسیر میبینه.
جان مجموعه ای از بقایای انسان رو مشاهده میکنه. فقط 2 مایل فاصله داشت تا اون مسیر اصلی که آلفرد با گروهش داشتن راه میرفتن. مشخص بود که بقایای این اجساد متعلق به 5 تا بدنه. جان داستان آلفرد و مفقود شدن 5 تا آدم دیگر رو شنیده بود. خب شهرستان کوچیکی بود، شایعه ها خیلی سریع پخش میشد، اخبار خیلی سریع میپیچید و الان دیگه اطمینان داشتش که این 5 تا جسد آشولاش متعلق به همون 5 تا آدمیه که از اعضای گروه آلفرد بودن و هرگز برنگشتن. میره تا بقیه آدم‌ها و جستجوگرها و نیروی پلیس رو از این کشفش باخبر کنه. جانی یه سری چیزای دیگه هم میبینه که الان من میخوام بهتون بگم. بین بقایای این اجساد تیکه های لباس میبینه، لباس هایی که انگار پاره شده بودن، پتو میبینه، گوشت این ور اون ور افتاده بود، گوشت هایی که انگار به خاطر وجود سرما دیر داشتن خراب میشدن. اما خب صحنه خیلی به هم ریخته بود چون تغییرات آب و هوایی داشت پیش میومد دیگه، داشت از سرما میرفت توی گرما. حالت جسدا میدونید چجوری بود؟ مدلی بودن که انگار تو همون حالت خواب مرده بودن، با یه سری پتویی که داشتن برای خودشون کیسه خواب مانند درست کرده بودن و پاهاشونو کرده بودن توی اون کیسه خوابه و تو همون پوزیشن مونده بودن و جسدشون داشت تجزیه میشد. خب کدوم آدمی توی همچین شرایطی میمیره؟ آدمی که خواب بی‌دفاعه و یکی بهش حمله میکنه. اما هیچ اثری از کیف و لوازم مهم نبود، مثلا کفشاشون نبود، لوازمی که اگر برده بودن، ظرف غذای، چیزی که بتونن باهاش غذا بخورن، اینا هیچ کدوم وجود نداشت. حتی تفنگ هم اینا همراه خودشون برده بودن اما تو صحنه تفنگی وجود نداشت. کاملا مشخص بود که اونا در حالی که خواب بودن به طرز وحشیانه‌ای، حالا با چه روشی که مشخص نیست، به قتل رسیدن. یه چیز وحشتناک دیگه که اون وسط وجود داشت این بودش که یکی از اجساد سر نداشت، سرش کنده شده بود. اجساد رو که شما دقیق نگاه می‌کردین می‌دیدین یه تیکه هایی از گوشت سینه و رونشون بریده شده. خب این برش های دقیق نمیتونه حاصل حمله و گاز حیوانای دیگه باشه. یک آدم با یک وسیله تیز مثل چاقو میتونه اینجوری گوشت رو برش بده. گفتیم که میره نیروهای پلیس رو خبر میکنه دیگه. پلیس به همراه تیم پزشکی قانونی اون شهرستان همراه با 20 تا آدم دیگه به سرعت به اون محل میرن تا تحقیقاتشون رو انجام بدن. قاطی این 20 تا مردی که رفته بودن، یه سری از افرادی که با آلفرد اوایل راه هم مسیر شده بودن هم باهاشون میرن، به خاطر اینکه خب اینا تمام اعضای تیم رو دیده بودن و امکان اینکه بتونن چهره رو تشخیص بدن، شناسایی کنن یا از روی لوازم چیزی رو شناسایی کنن خیلی بالا بود. اتفاقاً جواب هم میده این کارشون، شناسایی صورت میگیره. هر 4 نفر از اعضای تیمی که با آلفرد رفته بودن هویتشون مشخص میشه و خب وقتی شما هویت 4 نفر رو داشته باشی، هویت اون نفر پنجم که سر ندارم معلوم میشه دیگه. اون نفر پنجمی که سر نداشت فرانک بود. نیروی پلیس و پزشکی قانونی به خوبی تمام مدارک و شواهد رو میبینن، نوت برداری میکنن، به شاهدها میگن همه چیز رو خوب ببینید، به خاطر بسپارید، چون دیگه مجبوریم اجساد رو دفن کنیم. همونجا یه گودالی میکنن و مثل یک گور دست جمعی تمام اجساد رو اونجا دفن میکنن. برای یادبود هر کدوم از این آدم‌ها یه سری سنگ میذارن بالا سرشون و اتفاقا اون دره از اونجا به بعد معروف میشه به دره مردان مرده. بعد از این کشف وحشتناک برمیگردن به شهر تا برسن به خدمت آلفرد، اما با چیز بدی روبرو میشن. متوجه میشن که آلفرد از زندان فرار کرده. خب شکی که بین مردم وجود داشت که نه، آلفرد رو بیگناه گرفتین، آلفرد حالا فقط یک بازمانده بوده، الان دیگه داشت به یقین تبدیل می شد. تو اگر گناهکار نیستی، تو اگر کاری نکردی، برای چی از زندان فرار کردی؟ این فرار داشت باعث می شد که همه به این باور برسن قطعاً یک کاسه زیر نیم کاسه است و آلفرد برای اینکه گیر نیفته فرار کرده.
اما نمیتونن آلفرد رو پیدا کنن. ما داریم از یک کشور بزرگ حرف میزنیم، از شهرها و جاده های مختلفی که آلفرد هر کجا میتونه بره قایم شه، مخفی شه صحبت میکنیم. به علاوه اینکه کیس هم کیس قدیمیه، تکنولوژی وجود نداره که مثلا بتونن فلایت طرف رو چک کنن، بتونن پاسپورتش رو چک کنن، بتونن از طریق تلفن همراهش یا دوربین هایی که موجوده ردش رو بزنن. هیچ کدوم از این چیزا در این کیس وجود نداره. چند هفته میگذره هیچ خبری از آلفرد نبود. چند هفته میشه چند ماه میشه چند سال و هنوز هیچ خبری از آلفرد نیست. یه عالمه بروشور چاپ میکنن، روش مینویسن که مثلا جایزه بهتون میدیم اگر این آدم رو دیدید، اما هیچ کسی آلفرد رو ندیده بود که حالا برای گرفتن جایزه بیاد و دیدن این آدم رو به نیروی پلیس گزارش بده. آلفرد با اسمی مستعار به نام جان به مدت 9 سال از دست قانون فرار کرد. هیچ کس نمیدونه که اون توی این 9 سال دقیقاً کجا قایم شده بود، چطوری امرار معاش میکرد و چی میشه که جرأت پیدا میکنه تا دوباره بیاد به همون محلی که توش دستگیر شده بود و افتاده بود زندان. سال 1883 برمیگرده، میره به یک بار محلی. خیلی عجیبه شما دوباره به همون محل برگردی و یک نفر خیلی راحت با اولین نگاه شناساییش میکنه. آلفرد تنها 300 مایل از جایی که شروع به فرار کردن کرده بود دستگیر شد. حالا الان قراره که ببرن و براش دادگاه تشکیل بدن، یک دادگاه رسمی. ازش میخوان توی جایگاه حاضر شه و همه چیز رو برای بقیه تعریف کنه. آلفرد میاد داستانشو میگه ما همون اوایل که از بقیه گروه جدا شدیم، من عیناً دارم حرفای خودش رو به شما منتقل میکنم. میگه همون روزهای اول که از گروه خارج شدیم، جدا شدیم و تصمیم گرفتیم مسیر خودمون رو ادامه بدیم، خیلی زودتر از اون چیزی که فکرشو میکردیم آذوقه غذاییمون تموم شد. درست در حالی که فقط 2-3 روز ما راه افتادیم با یک طوفان خیلی شدیدی از برف هم اومد، ما گرفتار شدیم. ما نتونستیم دیگه بیشتر از اون مسیرمون رو ادامه بدیم چون قطعاً میمردیم. مجبور بودیم همش زیر حالا یه سری درخت‌ها یا غار مانند جاهای مختلف مخفی شیم تا بتونیم از سرما جون سالم به در ببریم. میزان بارش برف خیلی شدید بود، در حدی که واقعا هر لحظه میگفتیم ما چشمون رو ببندیم بخوابیم دیگه چشمون رو باز نمی کنیم، زنده نمیمونیم. چند روز گذشت و آذوقه غذاییمون کامل تموم شد، در حدی که ما روز 5 فقط 1 پیمونه آرد داشتیم برای خوردن. روز 6 وقتی دیدیم که برف یک مقدار بارشش استاپ شده و آب و هوا مساعدتره با اینکه همچنان خیلی سرد بود، گفتیم باید به مسیرمون ادامه بدیم. 10 روز از سفرمون الان گذشته، ما هیچ آذوقه‌ای نداشتیم. تمام این مدت فقط از غنچه‌های گل رز و درخت کاج تغذیه می‌کردیم و اینجوری زنده مونده بودیم و این در حالی بودش که من می‌دیدم توی بعضیامون حالت افسردگی و جنون داره اتفاق می‌افته. دیدیم یه دریاچه‌ای نزدیکمونه، به امید این که بتونیم بریم ماهیگیری کنیم، یه ماهی چیزی بگیریم، نزدیک اون دریاچه شدیم، اما هیچ فایده‌ای نداشت. ما هیچ ماهی نتونستیم پیدا کنیم. اون دریاچه هم یخ زده بود، باید حالت سوراخ مانند درست می‌کردن و حالا از داخل اون سوراخ بتونن یک ماهی صید کنن، اما چانسی نداشتن. همون موقع ها بود که ایزریل کنترل اعصابش رو از دست داد و خیلی عصبانی و خشمگین به من گفت که تو مگه راهنمای ما نبودی؟ تو مگه ادعا نکردی که همه چیز رو خوب بلدی؟ تفنگو بردار، برو یه ذره اطراف این کوه ها رو بگرد، برو از این تپه ها بالا و ببین آره میتونی یه سرپناهی، آذوقه‌ای، چیزی پیدا کنی. نمیتونیم همینجوری بمونیم، ما داریم میمیریم از گشنگی. میگه من این کارو کردم، تفنگو برداشتم، رفتم یه ذره گشتم، اما تنها چیزی که میدیدم برف بود و برف همه جا سفید بود. درست در حالی که خیلی ناامید از تپه ها اومدم پایین تا بیام سراغ ایزریل و بقیه اعضای گروه بهشون بگم که این بالاها هم هیچی وجود نداره، متاسفانه دیدم که ایزریل نشسته، یه چیزی دستشه، یه آتیشی هم روشن کرده و
داره یه چیزی رو میخوره. گفت یه ذره که بیشتر نزدیک شدم دیدم گوشت دستشه، داره گوشت میخوره و دیدم یک جنازه هم کنارش افتاده رو زمین. متوجه شدم این بخشی از گوشت پای یکی از اعضای گروهه. پای کی؟ پای فرانک. فرانک همون کسی بودش که وقتی جسدش رو پیدا کردن سر نداشت. گفت من خیلی شاک بودم، آروم نزدیکش شدم و اون تا متوجه حضور من شد سعی کرد که به من هم حمله کنه. فکر میکنم که میخواست من رو هم بکشه و گوشت من رو هم بخوره. من مجبور شدم توی دفاع از خودم در این حمله بهش شلیک کنم. بهش شلیک کردم، ایزریل در جا مرد و وقتی رفتم یه ذره اون برتر رو نگاه کردم دیدم همه رو ایزریل کشته. یعنی 3 تا جسد دیگه هم وجود داشت و احتمالاً ایزریل تلاش داشت که اون 3 نفر رو هم بخوره. میگه اون شب خیلی حالم بد بود و با ناامیدی تمام وایسادم که صبح شه. صبح شد، تلاش کردم اونجا رو ترک کنم، تلاش کردم اون 4 تا جنازه رو پشت سر بذارم، اما دوباره بارش برف خیلی زیاد شده بود و من اصلا نمیتونستم حتی جلوی خودم رو ببینم. توی اون همه برف عمیق نمیتونستم ذره‌ای راه برم. برای همین دوباره برگشتم به همون لوکیشنی که 4 تا جسد وجود داشت. من هیچ راه دیگه ای نداشتم جز این که عین ایزریل از اجساد تغذیه کنم. خوردن گوشت بقیه تنها راهی بود که میتونست منو چند روز زنده نگه داره، به امید اینکه حالا برف سبکتر شه و من بتونم برگردم. میگه من هر روز چندین و چند بار تلاش کردم که برگردم، اما بارش برف خیلی زیاد بود، نمیتونستم. و وقتی داره از این چند روز صحبت میکنه یعنی چقدر؟ یعنی 2 ماه. گفتش که من اصلا نمیدونم دقیقاً چند روز یا چند هفته و چند ماه اونجا بودم. فقط میدونم که به مرور دیدم بارش برف داره کمتر میشه، آب و هوا داره بهتر میشه و این شدش که تمام لوازمی که باقی مونده بود رو برداشتم و تصمیم گرفتم برای برگشتن به راه خودم ادامه بدم. در انتهای صحبت‌هاش میگه چند تا تیکه از گوشت‌هایی که باقی مونده بود رو هم با خودم بردم که اگر توی مسیر نتونستم حیوانی شکار کنم این گوشت‌های آدم رو بخورم. احتمالاً دلیل پیدا شدن یه سری تیکه گوشت توی اون مسیر هم که رفتن تحقیق کردن گوشت آدم دیدن همین بوده. ازش میپرسن اگه تو واقعا بیگناهی و جنایت ها رو تو انجام ندادی پس چرا از زندان فرار کردی؟ میگه به خاطر اینکه ثابت کردن این حرف ها به شماها سخت بود و من دلم نمیخواست بیگناه اعدام بشم. بهش میگن چجوری فرار کردی؟ میگه یه شیء تیزی پیدا کردم باهاش تونستم اون لاک زندان رو باز کنم و در برم. بعد از اینکه این ادعاها رو میکنه مجدد بهش یادآوری میکنن که تو سوگند یاد کردی یا مطمئنی داری حقیقت رو میگی و باز دوباره سوگند یاد میکنه به اون حالا کتاب آسمانی که داشتن به قول خودشون توی اون دادگاه. میگه آره من قسم میخورم به فلان و الوبل و جیمبل که دارم عیناً حقیقت رو به شماها میگم. اما ایرادهایی توی شهادت‌های آلفرد وجود داشت، تضادها و ایرادهایی که شما نمیتونستی نادید بگیری. شهادت‌های آلفرد تموم میشه و الان نوبت صحبت شاهدهایی که رفته بودن اون صحنه رو دیده بودن تا بیان توی دادگاه و بگن که چقدر حرفای آلفرد با واقعیت یکی بود. شاهدان میان و حرفایی که میزنن باعث تعجب توی دادگاه میشه. اونا میگن که چیزی که ما از باقی مونده جسدها دیدیم کاملا نشون دهنده از یک مبارزه تن به تن بود. مشخص بود که به طرز خشن بدنشون تیکه تیکه شده یا ما حتی جای تیر پیدا کردیم تو بدن همه‌شون. جای تیر وجود داشت تو بدن همه به جز بدن ایزریل. یعنی دقیقاً برعکس شهادتی که آلفرد داده بود. گفته بود که من به ایزریل شلیک کردم، ایزریل بقیه رو با یه چیزی دیگه کشته بود چون تفنگ دست من بود. اما توی واقعیت ایزریل هیچ جای گلوله‌ای رو بدنش نبود، بقیه جای تیر داشتن. یکی دیگه از شاهدا که محل جنایت رو دیده بود میاد کامل تصویر سازی میکنه، موقعیت اجساد رو همون جوری که پیدا کرده بود برای هیئت منصفه توصیف میکنه و میگه که همه این آدم‌هایی که مرده بودن، همه مقتولین به جز 1 نفر
جای زخم عمیق روی سرشون داشتن، حالتی که انگار با یک تبر، با یک شیء تیزی به سرشون ضربه وارد شده. میگه حتی سر یکیشون در حد له شدن بود، انگار با یه سنگ مثلا به سرش ضربه کوبیدن. یه شاهد دیگه میاد میگه که تمام لباسهایی که تن این مقتولین وجود داشت تیکه پاره شده بود. اما تمام مدت آلفرد چسبیده بود به داستانش، میگفت نه، من عین حقیقت رو برای شما تعریف کردم، داستان من واو به واو چیزیه که واقعا اونجا اتفاق افتاده. و توی دادگاه وقتی راجع به مشخصاتش، سنش، خدمت سربازیش، مثلا خونش کجا بوده، راجع به دیتیلز شخصیش سوال میپرسن، همه رو دروغ میگه تو دادگاه. و چند تا شاهد دیگه میان شهادت میدن که نه، این آدم داره اینا همه رو دروغ میگه، فقط اسمشو داره راست میگه. خب یه آدمی که اطلاعات شخصیش رو که خیلی ساده است راست گفتن راجبشون داره تو دادگاه دروغ میگه، چه اعتباری هست که داستانی که الان داره راجب کشته شدن 5 نفر دیگه تعریف میکنه راست باشه و الان داره راستشو میگه؟ خب این یه ذره با عقل بقیه جور در نمیاد. بهش میگن خیلی خوب باشه، تو ادعا میکنی داری درست میگی، یه بار دیگه دوباره تمام این داستان رو واسه ما تعریف کن. از اونجایی که آدم دروغگو کم حافظه میشه و یک داستان به این بلند بالایی رو شما وقتی بخوای به دروغ تعریف کنی، طبیعتاً یه جاهایی جزئیاتش رو فراموش میکنی. این اتفاق هم توی شهادت بار دوم آلفرد میفته. یه قسمتی از داستانش خیلی متفاوت میشه. یعنی چی؟ یعنی مثلا یه جا تو حرفاش میگه آره، اون چند نفری که زنده مونده بودن، من اومدم دیدم میخوان همو بکشن که گوشت همو بخورن. خب ببینید اینجا خیلی داستان تغییر کرد. وضعیت برای آلفرد اصلا خوب پیش نمیرفت. توی دادگاه کسی نمیتونست حرفاشو باور کنه. اول از همه این که چند تا نسخه متفاوت از داستانش برای بقیه تعریف کرده بود. بعدم این که رفتار خودش خیلی رفتار مشکوکی بود. دروغ از همون ابتدا زیاد داشت. مثلا وقتی رسیده بود توی اون بار، برگشت اصلا یه داستان دیگه ای اگر خاطرتون باشه برای بقیه تعریف کرد. گفت من پام آسیب دیده از گروه جا موندم. کدوم پا؟ تو که اصلا لنگ نمیزنی، تو پات از همه سالم تره. ولی الان توی دادگاه داشت داستان‌های کلا متفاوتی رو میگفت. بعد اون که اون همه لوازم دستش بود، تمام لوازم و اشیایی که متعلق به اون 5 نفر بود و این آدم داشت به خودش حمل میکرد. خب این باز وجهه خوبی نداشت برای بقیه. هیئت منصفه هم نمیتونه داستانی که آلفرد گفته بود رو بپذیره. روز جمعه 13 اپریل سال 1883 اون به قتل عمد ایزریل محکوم میشه و حکم اعدام رو بهش میدن. چرا حالا فقط به قتل ایزریل محکومش کرده بودن؟ چون نمیشد، اینجا نمیتونستن مطمئن شن آیا ایزریل واقعا بقیه رو کشته و آلفرد ایزریل رو کشته یا اینکه نه، آلفرد همه رو کشته. به هر حال چیزی که مشخص بود از مابقی اجساد این بودش که ایزریل خیلی بد کشته شده. خب چه کسی زنده از این حادثه اومده بیرون؟ آلفرد. پس حداقل واسه یه دونه قتل میتونستن محکومش کنن. حتی توی دادگاه در انتها میگن اصلا هدف آلفرد این بوده که این سفر رو درست کنه، آدم‌ها رو با خودش ببره، یه جا گیر بندازتشون، بکشتشون و لوازمشون رو غارت کنه. حالا از شانس بعدش به برف و کولاک هم خورده و مجبور شده که گوشت تنشون رو هم بخوره، که از نظر خود من این خیلی احتمال عجیبی نیست. تنها چیزی که من توی این پرونده پیدا نکردم گنج بود. کدوم گنج؟ کو گنج؟ چرا بعد از تو هیچ کس نتونست حتی توی فصل تابستون بره و اون گنج ها رو پیدا کنه؟ اما قرار نبود آلفرد به همین راحتی اعدام شه. الان توی زندان مونده بود، منتظر این که روز اعدامش فرا برسه، اما دست از تلاش بر نمی داشت. تمام مدت برای سیاستمدارهای مختلف، برای پلیس‌های مختلف، برای قاضی‌های مختلف نامه می‌نوشت و توی این نامه‌ها اعلام می‌کرد که لطفاً پرونده من رو مجدد باز کنید، با دقت بیشتری به حرفام گوش کنید و عدالت در حق من اجرا نشده. چیزایی که توی نامش ذکر کرده بود و من الان بهتون میگم:
به قاضی‌ها میگه که ما توی شرایط خیلی بحرانی و سختی گرفتار شده بودیم و دلیل این که من مجبور شدم از گوشت مرده ها تغذیه کنم این بودش که چاره دیگه ای نداشتم. من توی کولاک و برف گیر کرده بودم. میگه دلیل این که لوازمشون رو با خودم برداشتم این بود که من گیج بودم. نمیتونستم درست و منطقی تصمیم بگیرم. شاید هر کس دیگه ای جای من بود همین کارو میکرد و همین رفتار رو از خودش نشون میداد. آدم وقتی توی شرایط بحرانی باشه و اولویتش بشه سروایو کردن نمیتونه منطقی رفتار و فکر کنه. اتفاقا یکی از این نامه ها جواب هم میده. اینقدر این آدم برای قاضی های مختلف نامه نگاری میکنه که بالاخره جواب میگیره. یه قاضی حکمش رو تغییر میده، میاد پرونده آلفرد رو بررسی میکنه و بعد از اینکه آلفرد الان 16 سال توی زندانه بهش آزادی مشروط میدن. آلفرد آزاد میشه و من توی بعضی از منابع خوندم که گفتن کلاً بعد از این اتفاقها گیاهخوارم شده بود و این دومین کیس آدمخواریه که ما داریم توی این چنل بررسی میکنیم. در واقع دومین کیس آدمخواری نیست، تا الان فکر میکنم 4-5 تا پرونده آدمخواری با هم بررسی کردیم. دومین کیس آدمخواری هستش که شخص آدمخوار بعد از آدمخواری گیاهخوار میشه. واسه من از این نظر میگم دومین کیس. نمیدونم چجوری مثلا بعد از آدمخواری یهو گیاهخوار میشن. جالب. به هر حال آزاد میشه و خیلی درگیر یه سری از بیماری‌های کبد و معده بودش. اما این بیماری‌ها اونقدری نبود که جونش رو زودتر بگیره. آلفرد به عنوان یک مرد معمولی یک زندگی خیلی معمولی رو برای خودش جلو میبره، زندگی میکنه تا زمان کهنسالی حتی میرسه. خیلی از اطرافیان میگفتن که اون پیرمرد خیلی خوبیه، با بچه‌ها خیلی مهربونه و در انتها توی 24 اپریل سال 1907 در اثر سکته مغزی از دنیا میره. اما چرا هنوز پرونده ما ادامه داره؟ چون توی سال 1989 یه اتفاقی میفته که توجه ملت رو به این مرد جلب میکنه. یک استاد حقوقی وجود داشت که این آقا خیلی جذب پرونده حقوقی آلفرد شده بود. خیلی براش جالب بود که چطوری شده یک آدمی زده 5 نفر دیگر رو کشته، گوشتشون رو خورده و حکم اعدام گرفته. بعد از حکم اعدامش حالا چندین سال بعد بهش آزادی دادن. نه تنها اعدام نشده بلکه الان هم کاملا آزاده. توی دادگاهاش چی گذشته؟ خیلی دلش می‌خواست این وقایع حقوقی رو بتونه بررسی کنه. این آقا تیم جمع میکنه، جواز کسب میکنه و با تیمش قانونی میرن برای نبش قبر اون 5 تا جسدی که توی اون مسیر دفن کرده بودن. اونجا نبش قبر انجام بدن، جسدها رو، در واقع جسد که دیگه نبود، استخونها رو بکشن بیرون و ببینن که چه چیزهای جدیدی توی تحقیقات میفهمن. خب الان 80 خورده سال هم هست که گذشته، تکنولوژی بالاخره پیشرفت کرده، یه سری چیزهای علمی بیشتر شده و شاید بر اساس تحقیقات به چیزهای جدیدتری برسن که اون زمان نیروهای پلیس نتونسته بود برسه. نبش قبر انجام میدن، استخونها رو میکشن بیرون، میبرن برای بازرسی و متوجه میشن که تمام قربانی ها نه یک بار بلکه چندین بار مورد اصابت گلوله و چاقو قرار گرفته بودن. باز میرسن به همون نظریه که این آلفرد بوده که اینجوری به همه حمله کرده. مجرم بودن یا نبودن آلفرد ممکنه همیشه یک راز باقی بمونه، اما داستان قتل‌های این پرونده، داستان آلفرد، چیزیه که همچنان دانشمندها و حتی افراد عادی رو هم خیلی به خودش جذب میکنه. سالانه هزاران هزار گردشگر میرن تا از قبر آلفرد توی اون منطقه دیدن کنن. حتی چند تا رستوران و سالن غذاخوری با اسم آلفرد ساختن اونجا، همونجوری که توی عکس‌ها میبینید قشنگ تابلو با اسم آلفرد نزدیک قبر اون 5 نفر این رستوران ها زده شده، این که افرادی که میرن اونجا ببینن و برن توی این غذاخوری ها مثلا غذا هم بخورن. حالا من نمیدونم تو منوی غذای اینا چیه، مثلا نوشتن
گوشت ایزریل، گوشت مثلا فرانک، نمیدونم. اما وقتی که داشتم توی اینترنت میچرخیدم دیدم یه سالن غذاخوری چند سال پیش خیلی قدیم هم زده بودن که اصلا داخلش عکس های آلفرد رو روی دیوار کشیده بودن، نقاشیاشو کشیده بودن. یه حالتی یعنی شده که اول اینترو بهتون گفتم برای بعضی ها این آدم یک قاتل آدمخواره و خیلی منفوره، برای بعضی ها این آدم یه حالت نمادینه و حتی ازش تقدیر میکنن. یه همچین حالتی شده واقعا. حتی توی موزه های مختلف مجسمه این آدم رو ساختن یا حالت مومی درستش کردن، تصویرش رو گذاشتن. به هر حال این بود از پرونده آدمخواری امروز آلفرد پکر. ولی دوست دارم نظر شما رو بلا استثنا راجع به این کیس بدونم. نظر شما چیه؟ به نظر شما اون روز واقعا چه اتفاقی افتاد؟ آیا آلفرد کسی بود که همه رو به قتل رسوند؟ یا آلفرد شخصی بودش که از سر ناچار مجبور شد گوشت بقیه رو بخوره و قاتل اصلی ایزریل بود؟ آیا آلفرد واقعا از خودش دفاع کرده بود؟ پس چرا اینقدر تناقض توی حرفها و شواهدی که وجود داشت دیده میشد؟ آلفردی که از ابتدای این سفر به همه دروغ گفت، یادتونه دیگه، برگشت گفت من اینجا رو میشناسم، من قبلا توی اون لوکیشن کار میکردم، ولی همه اینا دروغ بود. آلفردی که به دروغ گفته بود من راهو مثل کف دستم بلدم، اما الکی بود این حرف. آلفردی که توی دادگاه دیتیلز شخصی خودش رو هم داشت به دروغ به بقیه میگفت. الان راجع به شهادت هایی که داشت توی دادگاه میداد درست گفته بود، یعنی این همه چی رو دروغ گفته، به شهادت ها که رسیده حالا دیگه داره راستشو میگه. باور شما راجع به این پرونده چیه؟ راجع به آدمخواری آلفرد. برای من بنویسید، خیلی مشتاقم که کامنتاتون رو بخونم. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. یادتون باشه همراهی شما برای من بسیار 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 با ارزشه. اگر فراموش کردید ویدیو رو لایک کنید ممنون میشم که لایک رو بزنید. اگر هنوز سابسکرایب نکردید دعوتتون میکنم به زدن دکمه سابسکرایب و زدن زنگوله کنارش که داغ داغ اول از همه قبل از همه پرونده های من رو ببینید و مطلع شید. مراقب خودتون باشید. امیدوارم تو پرونده بعدی صحیح و سالم ببینمتون.